درود بر شما دوستان گرامی، امیدوارم هر جا که هستید حالتون عالی باشه. دوستان امروز میخوایم یک مدار خیلی مهم به اسم مبدل دیسی به دیسی افزاینده را با هم بررسی کنیم. این مدار در صفحه 188 کتاب رشید هستش. اگه دوستان خواستید ببینید میتونید یک سری به صفحه 188 کتاب رشید بزنید. خب ما بیایم در واقع مدار را رسمش کنیم. ببینید دوستان، حالا شماتیکش رو بخوام براتون بکشم. یک منبع ولتاژ DC هست به اسم VS، یعنی در واقع ما مقدار DC همون VS ولت در نظر میگیریم و DC. خب در واقع میاد وارد یک سلف میشه به اندازه L. اینجا المان سویچینگ ما قرار داره که حالا میتونه در واقع یه ماسفت باشه، میتونه یه در واقع حضور شما عرضم که IGBT باشه، حالا فرقی نمیکنه. ما یه المان سویچینگ ایدئال در نظر میگیریم و اینجا یک دیود، یک خازن اینجا قرار میگیره و یک مقاومت که این مقاومت نشون دهنده بار ما هست. خب فرض کنیم که در واقع المان سویچینگ ما دیوتی سایکلش آلفا باشه و جریان هایی که وارد این گره میشن من در واقع به این صورت نشون میدم. یک آیتی، جریانی که از المان سویچینگ میگذره با آی 2 تی نشون میدم و جریانی که از در واقع دیود میگذره از این قسمت میگذره با آی 1 تی نشون میدم. خیلی خوب، بذارید همین ابتدا یک توضیحی بدم خدمت شما عزیزان. ببینید دوستان، زمانی که المان سویچینگ وصله، خب ما المان سویچینگ رو به صورت یک المان ایدئال در نظر گرفتیم. چه اتفاقی میفته؟ میاد این گرا به این در واقع زمین اتصال میده، یعنی اجازه عبور جریان از این قسمت نمیده و زمانی که خاموش میشه چه اتفاقی میفته؟ همین جریانی که تا قبل از اینکه خاموش بشه از المان سویچینگ عبور میکرده این دفعه به زور وارد در واقع قسمت سمت راست میشه، یعنی از دیود میگذره. چرا؟ چون ما میدونیم که در واقع جریان سلف هیچ وقت نمیتونه جهش داشته باشه. به خاطر همینه که تا قبل از زمانی که روشن بوده جریان در واقع از المان سویچینگ عبور میکرده و الان که المان سویچینگ خاموش شده همون جریان در واقع به زور وارد شبکه RC ما میشه. خب ما میتونیم بیایم چکار کنیم؟ با یک تقریب خیلی خوبی در واقع آی 2 تی با یک در واقع جریان پالس متناوب مدل کنیم. یعنی چه؟ یعنی اگه این محور زمان باشه و محور افقی نشون دهنده آی 2 تی باشه، آی 2 تی یک پالس جریان متناوب خواهد بود که مقدار ماکسیمومش آی ایکس و مقدار مینیمومش در واقع صفر. خب عرض این پاس تی آن و این هم که در واقع دوره در واقع تناوب جریانمون هست که آلفا برابر میشه با تی آن به تی. خب گفتیم که زمانی که المان سویچینگ ما وصله آی 2 تی مقدارش آی ایکسه و آی 1 تی صفره، ولی وقتی که باز میشه چه اتفاقی میفته؟ برعکسه، مقدار آی 2 تی صفر میشه و مقدار آی 1 تی برابر با مقدار ماکسیموم آی ایکس میشه. یعنی چی میخوام بهتون بگم؟ میخوام بگم که آی 1 تی هم اگه بر حسب زمان یعنی در واقع رسمش کنیم، آی 1 تی هم یک سیگنال متناوب پالس هست ولی با دیوتی سایکل یک منهای آلفا. اگه اینجا دیوتی سایکل آلفا بوده، دیوتی سایکل آی 1 تی میشه یک منهای آلفا، یعنی در واقع یک منهای دیوتی سایکل آی 2 تی. پس زمانی که
اینجا صفره، در واقع در زمانهایی که آی 2 تی صفره آی 1 تی هست آی ایکس، و در زمانهایی که آی 2 تی برابر با آی ایکس آی 1 تی برابر با صفر، یعنی یک همچین چیزی که مقدار ماکسیمومش هم آی ایکس. خب از جمع آی 1 تی و آی 2 تی چی به دست میاد؟ آی تی جریان گذرنده از صفر به دست میاد. اگه ما بیایم این دوتا رو با هم جمع کنیم و دوباره یک نمودار بکشیم که محور افقی تی باشه و محور عمودی در واقع نشون دهنده آی تی باشه، اگه این دوتا رو با هم جمع کنیم چه در واقع شکلی داریم؟ یک مقدار ثابته آی ایکس. خب این نکته اول، اینا در نظر داشته باشید. من با اجازهتون این شکل موج را پاک میکنم. پس مسئله ما به چه صورت تبدیل شد؟ الان میتونیم بگیم که انگار که ما یک منبع جریان پالس متناوب جریان در واقع به اسم آی 1 تی داریم. این در واقع داریم از این سمت الان در واقع از این سمت داریم به مدار نگاه میکنیم که از یک دیود اومده و وارد سی و بار ما شده آر. درست؟ که آی 1 تی به چه صورته؟ یک سیگنال پالس جریان با دیوتی سایکل 1 منهای آلفا. خب حالا ما فرض کنیم که در واقع اون المان سویچینگمون با فرکانس در واقع F0 سویچ میکرده. پس حالا شکل موجایی که در واقع آی 1 تی و آی 2 تی که هر دو تا پالس متناوب جریانن، هر دو تاشون هم فرکانس F0 دارن. تو فرکانسشون هیچ تغییری نمیکنه. فرکانسشون برابر با آی 2 تی و آی 1 تی فرکانسشون F0 میشه. ولی آی 1 تی که یک سیگنال ثابت شد. خب پس الان مسئله چی شد؟ ما یک همچین شکل موج جریانی داریم که وارد یک شبکه RC موازی شده. میخوایم بدونیم که VOT چجوری حساب میشه. پس مسئله به این صورت شد. خب من مدار سمت چپ هم موقتا پاکش میکنم که بیایم محاسبات رو این طرف انجام بدیم. اما قبلش بذارید امپدانسی که از این سمت دیده میشه را به دست بیاریم که ما با ZS در واقع نشونش میدیم. اگه من بخوام یک در واقع تو حوزه لاپلاس VOS در حسب I1 S حساب کنم، یعنی فرض کنم که تبدیل لاپلاس سیگنال VOT بشه VOS و تبدیل لاپلاس جریان I1T بشه I1S. میتونم به چه صورت بنویسم؟ VOS از ZS ضرب در I1S. پس این در واقع حوزه لاپلاس. اگه بخوایم بیاریمش تو حوزه فرکانس میشه در نتیجه VO J اومگا برابر با میشه با در واقع Z J اومگا ضرب در I1 J اومگا. و میتونیم بنویسیم اندازه VO J اومگا برابر میشه با اندازه Z J اومگا در اندازه I1 J اومگا. خب ZS چیه؟ اگه ما بخوایم ZS رو حسابش کنیم، ZS برابر میشه با مقاومت امپدانس یک مقاومت به اندازه R موازی با یک خازن که امپدانسش میشه 1 تقسیم بر CS. و اگه اینا حسابش کنیم میشه چی؟ میشه R در 1 علاوه RCS. پس چی شد؟ ZS برابر شد با R تقسیم بر 1 علاوه RCS. خب
حالا اجازه بدید من سمت چپ بنویسم. در واقع ZS شد R در 1 + RCS. خب در نتیجه ZJ اومگا میشه چی؟ کافیه به جای S بذارم J اومگا. R تقسیم بر 1 + R اومگا C J و اندازه ZJ اومگا شده چی؟ میشه چی؟ میشه R تقسیم بر رادیکال 1 + این قسمت به توان 2 R2 اومگا 2 C به توان 2. پس این چی شد؟ این شد اندازه ZJ اومگا. خب اگه من بخوام حالا فعلا تا اینجای کار که اومدیم یه توضیح بدیم چی شد؟ ما در واقع اومدیم اینا مدل کردیم با یک تاب تبدیل به اسم ZS که ورودیش هست I1S، خروجیش هست VOS. گفتیم که VOS میشه ZS ضرب در I1S و بعد آوردیم در حوزه فرکانس، یعنی I1J اومگا، این هم میشه در واقع ZJ اومگا، این هم میشه VOJ اومگا و بعد اومدیم اندازه این برابر میشه با اندازه این ضرب در اندازه این. پس طیف فرکانسی خروجی VOJ اومگا از ضرب طیف فرکانسی I1J اومگا در طیف فرکانسی ZJ اومگا به دست میاد. خب ما اگه بخوایم طیف فرکانسی ZJ اومگا به دست بیاریم چی میشه؟ اندازه‌ش که داریم. پس من میتونم بیام الان اینجا، اگه این اومگا باشه و اینم باشه اندازه ZJ اومگا. در فرکانس صفر چیه؟ ما کافیه به جای اومگا برابر 0 قرار بدیم. مقدارش میشه R. چرا؟ چون مخرج میشه 1 R تقسیم بر 1 R. پس این با اندازه R در واقع فرکانس اومگا برابر با 0. و هر چی بریم به سمت جلو در واقع این مقدار از دو طرف کوچیک و کوچیک‌تر میشه. خب ما فرض کنیم که در واقع اندازه ZJ اومگا در فرکانس اومگا 0 و به بالا، مثلا اینجا 2 تا اومگا 0، از فرکانس اومگا 0 به بعد این در واقع اندازه اینقدر کوچیک میشه، یعنی فرض کنید که یک مقدار خیلی کوچیکی میشه. حالا بعدا بهتون میگم چرا. یعنی در واقع اون مقدار RC در واقع طوری مقادیرش هست که مقدار در واقع اندازه ZJ اومگا در فرکانس اومگا 0 و 2 تا اومگا 0 که برابر با فرکانس در واقع المان سویچینگمون بود، مقدار ZJ اومگا خیلی در واقع اینجا مقادیر کوچیکی داشته باشه. خب اینا در نظر داشته باشید. خب این برای در واقع اندازه طیف ZJ اومگا. خب این قرار ضرب بشه در چی؟ قرار ضرب بشه در اندازه اینجا نوشتم I1J اومگا. خب دوستان I1 چیه؟ I1 یک پالس متناوب جریانه با دیوتی سایکل 1 منهای آلفا و مقدار در واقع ماکسیموم I(x) و مینیموم 0. ما میدونیم که زمانی که طیف فرکانسی یک سیگنال متناوب با فرکانس اومگا 0 که برابر با 2πf0 دارای مؤلفه هایی در 0 اومگا 0 2 تا اومگا 0 هست که در واقع بر اساس قضیه تجزیه تحلیل سیگنال میدونیم که به صورت، چون طیف ما یک طیف در واقع متناوب هست، در واقع تاب تبدیل ما یه سری ضربه میشه که در فرکانس در واقع 0 مقدار ضربه ما برابر میشه با 2π ضرب در متوسط سیگنالی که داریم که متوسط این سیگنال میشه چی؟ میشه 1 منهای
آلفا ضرب در آی ایکس. اینا از قضیه تجزیه تحلیل سیگنال میدونیم که در واقع اندازه ضربه در فرکانس صفر میشه 2 p ضرب در متوسط در واقع سیگنالی که اینجا داریم که متوسط یک سیگنال در واقع پالسی با دیوتی سایکل 1 منهای آلفا میشه خود دیوتی سایکلش که هست 1 منهای آلفا ضرب در آی ایکس. خب مقادیر در واقع اینجاها حساب نمی‌کنیم، یعنی در واقع مقادیر طیف فرکانسی این ضربه در اومگا صفر و 2 تا اومگا صفر اینا رو حساب نمی‌کنیم. چرا؟ چون فرض رو بر این میذاریم که در اومگا صفر و 2 تا اومگا صفر وقتی که این مقدار اینجا در مقدار این ضرب بشه اینقدر کوچیک میشه که در واقع در مقایسه با این ضربه اصلا قابل مقایسه نیست. همچنین در اومگا صفر 2 تا اومگا صفر. یعنی چه؟ یعنی اگه من بیام حالا اینجا رو پاکش کنم این و بخوام حاصل ضرب این دوتا رو بنویسم که برابر میشه با اینم اومگا و اینم هست. این چی بود؟ اندازه وی او جی اومگا. خب مؤلفه هایی که در فرکانس صفر هستن در هم ضرب میشن، یعنی آر ضرب در این. پس خروجی من میدونم که در واقع خروجی که ما اینجا داریم در فرکانس صفر در اومگا برابر با صفر میشه 2 p ضرب در آر 2 p ضرب در آر ضرب در 1 منهای آلفا ضرب در آی ایکس و مقادیر در واقع ضربه در اومگا صفر و 2 تا اومگا صفر، یعنی اینجا اومگا صفر اینجا هم 2 تا اومگا صفر. مقادیر ضربه در فرکانس اومگا صفر و 2 تا اومگا صفر اینقدر توسط در واقع اون فیلتر من تضعیف شده که میتونم اصلا فرض کنم که اینا وجود ندارن و تنها در واقع فرکانس قالب ما مؤلفه فرکانس صفره که یک ضربه هست. خب ما میدونیم که اگر یک سیگنال دیسی به اندازه 1 داشته باشیم، یعنی فرض کنیم که یک سیگنال دیسی داریم که اندازش 1، خب طیف فرکانسیش یعنی در واقع بخوام تبدیل فوریه بگیرم میشه چی؟ میشه 2 p ضربه اومگا که حالا اگه بخوایم نشونش بدیم رو نمودار، اگه این اومگا باشه یک ضربه در فرکانس صفر داریم که اندازش هست 2 p. الان ما میایم از عکس این استفاده میکنیم. یعنی چه؟ ما گفتیم که فرکانس قالب ما در واقع این فرکانس صفره که بیشترین در واقع اندازه تابع ضربه را داره. خب و با در فرکانس 2 تا اومگا صفر و اومگا صفر ناچیز در نظر گرفتیم. پس میتونم بگم که اصلا انگار که طیف فرکانس خروجی من فقط یک ضربه در فرکانس صفر، یعنی دقیقاً مثل یک سیگنال دیسی داره اینجا عمل میکنه، یعنی یک سیگنال دیسی ما الان اینجا داریم. خب اندازه‌اش چجوری به دست بیارن؟ در واقع از این قضیه میگه چی؟ میگه شما اگر که 1 داشته باشید اندازه ضربه در فرکانس صفر میشه 2 p در ضربه اومگا. پس کافیه از عکس این استفاده کنیم، یعنی اندازه ضربه در فرکانس صفر را تقسیم بر 2 p کنیم تا مقدار سیگنال VOT که برای یک سیگنال دیسی هست به دست بیاد اندازش. پس اگه ما بیایم اینا تقسیم بر 2 p بکنیم چی میشه؟ VOT یک سیگنال دیسی میشه که اندازش هست اندازه در واقع اندازه ضربه در طیف فرکانس در فرکانس صفر تقسیم بر 2 p، یعنی R ضرب در 1 منهای در واقع آلفا ضرب در آی ایکس. خب این فرمول شماره 1 ها در نظر داشته باشید. خب ما مقدار آی ایکس ها نداریم. خب الان میخوایم تو مرحله بعد بریم مقدار آی ایکس ها به دستش بیاریم و آیا واقعا VOT به آر بستگی داره؟ خب اگه اینجوری باشه که فاجعه میشه. چرا؟ چون ما میخوایم یک مبدل دیسی به دیسی داشته باشیم که ربطی به مقاومت بار نداشته باشه. هر مقاومتی ما گذاشتیم یک در واقع VS ها با یک ضریبی تقویت کنه و سر مقاومت قرار بده. خب با اجازهتون من اینا رو پاکش میکنم.
حالا بریم ببینیم که آی ایکس چجوری باید حسابش کنیم. خب منم پاک کنم که جا داشته باشیم به اندازه کافی. خب پس تا اینجا کار ما فهمیدیم که وی او تی یک سیگنال دی سی میشه. میتونیم بگیم تقریبا دی سی که یه سری فرکانس های خیلی کوچیک، یه سری هارمونیک های خیلی کوچیک روش سواره که قابل صرف نظر کردنه. خب من اگه باز بیام دوباره شکل در واقع شماتیک مدارمون رو بکشیم که اندازش بود وی، در واقع اندازه مقدار دی سی بود وی اس و حالا یک سلف با مقدار ال، اینجا المان سویچینگ قرار داشت، اینجا هم که دیود، یک خازن و یک مقاومت بار به اندازه آر. خب دوستان ببینید زمانی که المان سویچینگ ما داره در واقع سویچینگ ها انجام میده، ما میدونیم که الان توان متوسط سلف و خازن صفره. ما همیشه در واقع تو قضیه مدار داشتیم، در واقع تو مدارات داشتیم توان متوسط سلف و خازن صفره. چرا که همیشه در واقع فازور ولتاژ و فازور جریان 90 درجه با هم اختلاف فاز دارن، که البته اینجا ما یک جریان دی سی داریم، پس میتونیم به کلی بگیم که توان متوسط سلف صفره، توان متوسط خازن هم با توجه به اینکه در واقع اختلاف فاز 90 درجه بین ولتاژ و جریانش داره همیشه صفره. دیودمون هم که ایدئاله، پس توان متوسط اینجا هم صفره. المان سویچینگمون هم در واقع ایدئال در نظر گرفتیم، یعنی زمانی که وصله ولتاژ دو سرش صفره، یعنی زمانی که جریان ازش میگذره ولتاژ دو سرش صفره، زمانی که جریان نمیگذره در واقع زمانی که قطع اصلا ازش جریان نمیگذره، پس توان متوسط اینم در واقع صفره. من در واقع ما یک وی اس داریم، یک منبع دی سی داریم که یک توانی داره وارد میکنه و یک مقاومت داریم که یک توانی داره مصرف میکنه و اینجا هم که هست وی او تی. پس توانی که منبع در واقع دی سی داره به مدار میده برابر میشه با توانی که مقاومت آر داره تلف میکنه. پس ما اگه بخوایم قضیه توان رو بنویسیم میشه چی؟ میشه وی اس ضرب جریانی هم که از اینجا عبور میکرد، جریان آی تی برابر با در واقع آی تی برابر بود با آی ایکس، یک جریان ثابت، ضرب در آی ایکس برابر میشه با چی؟ وی او تی به توان 2 تقسیم بر آر، که من میدونم این وی او تی هم یک سیگنال دی سیه و اندازش هم که در واقع اینجا هست فرمولش. پس آر به توان 2 ضرب در 1 منهای آلفا به توان 2 ضرب در آی ایکس به توان 2 تقسیم بر آر، وی 2 آر. درست شد؟ خب اگه ما الان اینا سادش بکنیم چی میشه؟ این آی ایکس با این آی ایکس در واقع میره توانش، این آر هم که با این آر میره. میتونم بنویسم چی؟ میتونم بنویسم که حالا اجازه بدید اینجا بنویسیم آی ایکس برابر میشه با در واقع وی اس تقسیم بر آر در 1 منهای آلفا به توان 2. پس اینم رابطه 2 که از قضیه توان به دست اومد. خب حالا اگه رابطه 2 در رابطه 1 جایگذاری کنیم، وی او تی برابر میشه با آر ضرب در 1 منهای آلفا ضرب در آی ایکس وی اس تقسیم بر آر ضرب در 1 منهای آلفا به توان 2 که اگه ساده کنم این آر با این آر میره، 1 منهای آلفا هم که 1 از توان کم میکنه، در نتیجه وی او تی میشه وی اس تقسیم بر 1 منهای آلفا که آلفا چی بود؟ در واقع آلفا دیوتی سایکل المان سویچینگ هستش و پس اینم رابطه 3 و با توجه به اینکه آلفا بین 0 و بین 1 در نتیجه وی او تی بزرگتر از وی او
در واقع وی اس میشه. به خاطر همین بهش میگیم مبدل افزاینده. چرا؟ چون وی او تی همواره بزرگتر از وی اس میشه. خب خیلی از دوستان میپرسن نقش این دیود چیه؟ در واقع این دیود نقش ایزوله سازی داره، چون وی او تی ببخشید قرار یک مقدار دی سی بزرگتر از وی اس باشه، زمانی که اگر این دیود نباشه، زمانی که المان سویچینگ ما وصل میشه، این وی او در واقع میاد به زمین وصل میشه. پس یه جورای نقش ایزوله سازی داره. خیلی خوب دوستان، امیدوارم که لذت برده باشید. همه شما را به خدا میسپارم. موفق باشید. خدا نگهدار.